اگه بدونی چقدر خوشمزه است و به راحتی حاضر میشه، هر روز درستش میکنی. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. یه پیمانه شیر ولرم، 2/3 پیمانه ماست، نصف پیمانه روغن مایع، 3 قاشق غذاخوری شکر، کمی نمک و 1 قاشق غذاخوری خمیر مایع. مخلوط کنید. دو قاشق غذاخوری کاکائو اضافه و یک دست کنید. دوونیم پیمانه آرد سفید رو به تدریج اضافه ورز بدید تا تبدیل به خمیر بشه. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. کمی روغن روش بریزید و روش رو بپوشونید. و 1 ساعت استراحت بدید. پف خمیر رو بگیرید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. به 16 قسمت تقسیم کنید و هر قسمت رو چانه کنید. صد و 180 گرم پودر نارگیل و 1 قوطی شیر عسلی رو با هم مخلوط کنید. و به اندازه 1 گردو بردارید و گرد کنید. شانه ها رو پهن کنید. وسطش گلوله های نارگیلی بذارید و خمیر رو ببندید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. داخل قالبی که کاغذ روغنی انداختید بچینید و روش رو بپوشونید و 20 دقیقه استراحت بدید. « 50 دقیقه داخل فر 190 درجه بذارید. کاغذش رو جدا کنید.
و روش رو با سس شکلات و پودر نارگیل تزیین کنید. ببینید چه بافت فوق‌العاده‌ای داره. از طعمش هم که هرچی بگم کم گفتم. حتما تجربهش کنید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.